سلام به همه بینندگان عزیز، به کانال آموزشی فنی کدی خوش اومدید. خب امروز میخوایم براتون آموزش شارژ مجدد اسپری های رنگ یک بار مصرف رو با یک روشی کاملا جدید نشون بدیم. خب در ابتدای کار بهتون بگیم که در فرآیند شارژ اسپری های رنگ از گاز حل شونده استفاده میشه و بیشتر آموزش های مربوط به شارژ مجدد اسپری های رنگ با این روشیه که با یک تلمبه باد رو به داخل اسپری تزریق میکنن که این روش زیاد جالب نیست، چون بعد از چند ثانیه اسپری از هوا خالی میشه و مجددا بایستی اونو با باد پر کنیم. ولی در این روش ما اینجوریه که با تزریق گاز مایع به داخل اسپری مثل دفعه قبلی که از شرکت شارژ شده خیلی عالی رنگ رو به مدت طولانی و تا آخرین لحظه و با قدرت خیلی خوب تا لحظه تمام شدن رنگ اسپری میکنه. همونطور که تو تصویر مشاهده میکنید اسپری رنگ خالی هست و مربوط به رنگ صورتی، ولی ما میخوایم اون رو با رنگ مشکی شارژ کنیم. برای شروع کارمون احتیاج به یک ولف توی موتورسیکلت داریم و بعد از جدا کردن ولف مهره اون رو باز میکنیم. چرا؟ چون باعث این مهره رو به بدن کپسول بچسبونیم. برای همین در قسمت بالایی اسپری یک سوراخ به سایز پیچ 8 ایجاد میکنیم و بعد اطراف سوراخ رو خوب سوهانکاری میکنیم تا مهره ولف به بدن کپسول خوب بچسبه. برای جوش هم از لحیم استفاده میکنیم. خود مهره ولف رو هم سوهانکاری میکنیم تا با جوش لحیم بهتر بچسبه. قبل هر کاری قسمت سوراخ و خود مهره ولف رو با روغن لحیم آغشته میکنیم و بعد مهره رو درست روبروی سوراخ کپسول قرار میدیم و بعد با سر حویه که بایستی با خوبی داغ شده باشه جوش لحیم رو انجام میدیم که به طوری که بایستی خود مهره ولف به بدن کپسول بچسبه و هیچ قسمتی خالی نمونه و با لحیم پر شده باشه که هیچ جای نشتی وجود نداشته باشه. خب مهره ولف رو به بدن کپسول جوش دادیم. حالا بایستی قسمت تهی ولفمون که توی بهش چسبیده رو به طور کامل برش بدیم. این کار برای اینه که این قسمت تهی بتونه داخل این مهره ولف بسته بشه و قسمت سریع اون که سوزن داخلش بسته میشه رو برای تزریق گاز مایع بهش احتیاج داریم و قسمت تهی ولف برای بسته شدن داخل مهره ولف بایستی برش داده بشه و به شکلی که تو تصویر مشاهده میکنید در بیاد. خب تو این قسمت احتیاج به یک شلنگ مخصوص برای تزریق گاز مایع به این اسپری رنگ داریم که باعث اونو بسازیم
برای وصل شدن شلنگ به پکنیک احتیاج به یک مهره سرپکنیکی با رابط تزریق گاز داریم که تو تصویر مشاهده میکنید. این دو تا قطعه برنجی رو میتونید از فروشگاه‌های کارشون فروش تجهیزات لوازم گازسوز هست تهیه کنید و در ادامه به مقداری شلنگ تراز به طول 20 سانت باشه احتیاج داریم که این رابط برنجی رو به یک سر این شلنگ تراز میبندیم و با اونو با یک بست محکم میکنیم و در سر دیگه شلنگ احتیاج به یک سری تلمبه دستی داریم که مطابق ویدیو اونو هم با یک بست به شلنگ محکم میبندیم. خب شلنگی که برای تزریق گاز مایع احتیاج داشتیم رو ساختیم. حالا میریم برای شارژ کردن اسپری رنگ. قبل شروع هر کاری بهتره که ایمنی رو رعایت کنیم و این کار رو در فضای باز و بدون از آتش انجام بدیم. بهتره که از دستکش و عینک محافظ استفاده کنیم. خب مطابق ویدیو یک پکنیک پر رو به طور برعکس از ارتفاع 30 سانتی آویزون میکنیم و بعد رابط شلنگی که ساختیم رو به پکنیک وصل میکنیم. حالا نوبت تزریق رنگ داخل اسپری هست. ما از رنگ مشکی استفاده میکنیم و قبل تزریق رنگ به داخل اسپری بهتره که از رقیق کننده داخل رنگ استفاده کنیم که شل باشه بهتره. خب بعد آماده شدن رنگ اونو داخل اسپری از قسمت مهره ولف که به بدنه کپسول جوش دادیم تزریق میکنیم. این رنگی که استفاده میکنیم تا نیمه کپسول پر بشه کافی. بعد از تزریق رنگ به داخل کپسول بایستی درپوش ورودی رنگ رو پلم کنیم. برای این کار اون ولفی که تهش رو برش زدیم رو کافی که قسمت تهی اون رو کمی نوار تفلون بزنیم و اون سر جای این مهره ولف محکم ببندیم و خوب صفر کنیم تا هیچ نشتی نداشته باشه و بعد سریع تلمبه دستی رو سر جای این ولف جا میزنیم و بعد شیر پکنیک رو باز میکنیم. اینجوری گاز مایع از طریق همین شلنگ وارد این سری ولف و از طریق سودن داخل ولف وارد کپسول رنگمون میشه. کافی بعد از هر بار قطع شدن گاز مایع کمی اسپری رو تکون بدیم تا مجددا گاز خودش به طور خودکار وارد کپسول بشه. این کار رو تا 30 ثانیه تکرار میکنیم تا به اندازه کافی گاز مایع وارد اسپری رنگ بشه که برای پاشیدن کلی رنگ داخل کپسول جوابگو باشه. دوستان عزیز، همونطور که میدونید برای خروجی رنگ از داخل اسپری رنگ شرکت ها از گاز پیشران استفاده میکنن که ما به جاش برای این اسپری از گاز پیکنیک استفاده میکنیم که گاز مایع هست. اینجوری این گاز هم حل میشه و هم میجوشه و اینجوری فشار لازم برای خروجی رنگ از داخل اسپری رو ایجاد میکنه. خب خودتون میتونید نتیجه کار رو مشاهده کنید. با اینکه کپسول رنگ متعلق با رنگ صورتی بود ولی ما به جاش از رنگ مشکی استفاده کردیم. خب دوستان عزیز، به پایان ویدیو امروز رسیدیم. اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب و تا یک ویدیو دیگه همگیتون رو با خدای بزرگ بسپاریم. خدا نگهدارتون.